گپ نیست گنده زور. نه من با شما با ژارگون صحبت ندارم، بلکه این نامگویی چند حسیب است که در این فروشگاه به فروش گذاشته شده است. این ژارگون، عباره و کلمه های جالب امروز در مال و محصولات خوراکه در فروشگاه های کشور با زبان تاجیکی خیلی زیاد دیدن ممکن است، از جمله در همین فروشگاهی که ما حالا قرار داریم. بعد تنقیدهای کمیته زبان از استفاده اصطلاحات خارجی و بیگانه شرکت‌های وطنی به نام‌های تاجیکی رو آوردند. این نام‌ها هم اکثراً از عباره‌های معمول و کلمه‌های ساده اما به گفته مسئولین شرکت‌ها جالب عبارتند. نام‌های آسان مردم بسیارتر استفاده می‌برند. در خاطر مردم تستر موندن. همین نام‌های هم مثلا موندن. استفاده می‌برند که گپ نیست، گنده زور. مسئولین شرکت‌ها باور دارند که چنین نامگذاری توجه خریدار را به مال آنها بیشتر می‌کند. نیم سال پیش وقتی که پولونچه به دوشنبه اومد، در همه جا پلاکت‌های یعنی پولونچه من پولونچه به دوشنبه اومدم تا سالن من پولونچه گفته اومدگی بود. مثلا همه دا اینترس نبود. همین رکلام‌های ده همه مغازه میگفتن که همین چی محصولات است، ما مثلا فهمیم که این چی است چی نیست، مزه‌اش نفهمیم. کمیته زبان مقامی مسئول بر پاکیزگی زبان چنین کلمه و ژارگون‌ها را کوچگی مینامد و استفاده آن را خلاف قانون می‌داند. تمام این نوشتجات‌ها باید در اساس زبان ادبی یا که زبان معیاری برآورده شود. وقتی که ما یعنی مسئله خصوصا نامگذاری مثلا چی کارخانه‌ها تشکیلات‌ها، چی نامگذاری محل‌ها و چی نامگذاری محصولاتی که استحصال می‌شود، همه آنها نامگذاری هستند و همه این نامگذاری باید در اساس زبان دولتی برآورده شود. اخیراً از بازار و فروشگاه‌های تاجیکستان 6000 فوتبالکاها با نوشتجاتی بگی دیگه جمع‌آوری و سوزانیده شد. مسئولین کمیته زبان بر این باورند که این عباره خلاف زبان ادبی بوده، معنای بد دارد. کسی که استحصال می‌کرد این رو اون رو ما که مخصوصا استحصال کننده در شهر خوجند بوده است، حتی به خودی رئیس شهر خوجند نیز ما مکتوب نویسنده بودیم و هم با پروکراتور تو این مسئله رو دیده برآید. تحلیلگران میگویند شرکت‌ها اصلا در نامگذاری مال و محصولات خود بیشتر به ذوق خریدار تکیه میکنند. سبحان جلیلوف که عباره ترغیباتی ایجاد میکند میگوید برای بزرگگیر شدن مال و محصولات نام‌های نو و جالب باید انتخاب کرد. ذوق خریدار ما هم بسیار پایین است. مثلا اگر شما شرکتتون مثلا نامگذاری کنید اناهیتا یا محصولاتتون باید البته فهمونید که اناهیتا کی است و چی بود و کی بود. مثلا این یک زمینه بعض دانش‌های عمیق هم طلب میکنند و نام‌های سبک باعث میشود که ذوق شنونده که بسیار ذوق خریدار که کمک پایین‌تر است و توجه میکند به این چیز. به تاکید تحلیلگران با راه سنجش‌های پی در هم جریمه شرکت‌ها و سوزانیدن محصولات نمی‌شود برندهای تاجیکی را پرمحتوا و موافق به معیارهای زبان ادبی کرد. 90% خریداران آن محصولات را انتخاب می‌کنند که الکی نامش برایشان آشنا است. پژوهش‌ها معین کردند که در 70% حالت‌ها شرکت‌ها محض با دلیل انتخاب نادرست نام برای محصولات مفلس شدند. 11% استفاده برندگان باشند از محصولاتی که بار اول نامش را میشنوند رو گرداندند. تهیه‌گران و آفرندگان مواد ترغیباتی و رکلاموی در تاجیکستان میگویند با آنکه جانبدار پاکیزگی زبان تاجیکی هستند، طلبات بیش از حد مفهومات نباید مانع رشد بازار رکلام و تخیل و نوگانی در تبلیغات شود.